در این ویدیو میخوایم که طریقه فعال کردن ویندوز سندباکس با هم کار کنیم که تغییراتی که میاریم روی ویندوز اصلی ما تغییر نیاید. ساختنش میایم روی استارت منو، روی کنترل پنل کلیک میکنیم، بعد میایم روی پروگرام کلیک میکنیم، بعد روی گزینه تورن ویندوز کلیک میکنیم. بعد از که این پنجره باز شد میایم پایین روی گزینه ویندوز سندکس کلیک میکنیم و روی اوکی میزنیم. بعد منتظر میشینیم تا مراحل نصبش و فعالسازیش انجام شود. کم وقت میگیره تا برای ما تغییراتش تنظیم کنه. حالا بعد از اینکه فعال شد میگه ریستارت حالا میکنی یا بعدا میگیم بعدا ریستارت میکنیم. اینا بسته میکنیم. حالا میایم روی استارت منو، اینجا نوشته میکنیم که ویندوز سندکس روش کلیک میکنیم. یا هم کم وقت میگیره تا فعال شوه. بعد از اینکه آمد میتونیم صفحه کلان کنیم. دیگه هر تغییراتی که بیاریم در ویندوزی هست که مجازی است و روی ویندوز اصلی ما تغییر ایجاد نمیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.